آدما دو دستن، یه دسته کوچیک جنگجو، بقیه تسلیم شده. هر کسی که میبینی به یه دستاوردی رسیده تو زندگیش مطمئن باش که جنگجو بوده. اگه جنگجو نباشی نمیتونی از پس سختی‌های مسیرت بر بیایی و از پس 1000 تا چالشی که برات پیش میادم بر نمیایی. تا جنگجو نباشی هیچ کدوم از اینا رو نمیتونی حس کنی و نمیفهمیشون. باید باهاشون روبرو شی اگه میخوای موفق شی، اگه میخوای شرایط خودت و زندگیتو بهتر کنی. هیچ کس به جنگجوها علاقه نداره تا وقتی که موفق بشن. اون موقع است که قدرشون رو میدونن، ولی تا قبلش شاید 1000 تا انگ و تهمت بهش بزنن، ناامیدش کنن، از خودشون بروننش، تحویلش نگیرن. ولی تو باید قوی بشی و تسلیم نشی با این حرفا و با این چیزا. و کسی تسلیم نمیشه که به خودش و هدفش باور قلبی داشته باشه. هر ثانیه از زندگی هدفشو بخواد و براش تلاش کنه. اونجوریه که بهش میرسه و موفق میشه. خیلی وقتا بعد از شکستایی که میخوریم از زندگیمون ناامید میشیم، از هدفمون دست میکشیم. ولی باید اینو یادمون باشه که هر آدمی نمیتونه موفق شه. هر کسی نمیتونه یک جنگجو باشه. اگه آسون بود همه بهش میرسیدن، همه موفق میشدن، همه هدفاشون به دست میآوردن، همه به آرزوهاشون میرسیدن. ولی اینطوری نیست. فقط کسی موفق میشه که برای هدفاش تلاش کنه و بجنگه.